میخوام امروز قصه ای زنلی که خیلی بار مرد میکنن و کوله مرد ایمون و مرد و خوش و کچکتر حساب میکنن. میخوام امروز این قصه ستون بگم. خب اگر مردل امرو یه خورده و خوشو بفهمن نمیلن که زن به چلپله بره بالا. زنی که به چلپله امر بالا ده دومن اومدنش خیلی سخته. سی قصه چلپلیه. ها یه دختری بی دخترامو پسرامو بیدن بچه آمو میخواستش اول من نمی چه برنامه یابی به چه پس کشی گو ما نمیخوامش. ای بواش نصیحتش کرد بوا بره دختر آموت فلانه بیساره. خب یه شبه عمر پس خونهشون گوشک گیرم تا دیش حاسه نصیحتش میکنه و میگو دی اگر میخوای که کارت بالا بگیره به چلپله بره بالا هرچی مردک گفت بر طویلش جواب بره. برعکسش. ها گو خود چه بگم؟ گو ای وقت اوسیم بیا بگو تا درت بیاره. ای وقت گو جام بنده بگو تا دیت بنداز. ای گو خوراک داره بگو تا زن ککات بکن خوراک داره. خب ده تو به چلپله رفت یا بالا ده کس نمیتونه بیاره دومن قدم بزه سخواد بگرد بزنی تاریم خیلی بسونی چه اشکنی ها خود ای زن به چه اوما خونه بر بواش گو بوا گو بله گو بوا ما میخوام عروسی کنم. گو بوا تو میگفتی ما نمیخوامش گو نه الان میخوامش. ها یلا دوبتی 7 روز افشوی گرفتن عروسی که عروس آوا خونه همین شو اولی وش گفت که بری لیوان اوی بیا تا دلت بیاره. گو بری جام بنداز ما دیسه اون شو عروسی مونه گو خسته هم تا دید بیا جاتو بنداز. خلاصه آمو نامردی نه که انداختش دوره زدش توی گلینی هم پیچوندش یه ستمنی هم دا یه کارگری گویه بیه بل دم فلاشون در بزه وقتی دیش اومه ای گویه چشه بگو این نترس پله پله بر بالا. یه مرتبه میخواست بر بالا افتاد زمین خوردابیده ایسه بیا خوش کن. احسن